ادامه دروغ‌ها در بغلان. طالبان یک عضو پیشین نیروهای امنیتی را در بغلان دروغ کردند. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، بازم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای جنرال کابلوایز. تقاضا می نماییم که تا آخرین خبر با ما همراه بوده، جنرال ما را سابسکرایب و زنگ آگاهی را فشار بدهید تا از خبرهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. خبرگزاری کاویان در ریبرگ رسمی فیسبوک خود ننویسد. با ادامه انتقام جویی طالبان، منابع از ترور یک عضو پیشین نیروهای امنیتی در ولایت بغلان خبر می دهند. منابع به کاویان می گویند توراب خان دو شب پیش در ولسوالی دهنه غوری شب هنگام از سوی طالبان ترور شده است. توراب خان از ورتش بود، اما طالبان پیش از سقوط بغلان خانواده اش را در ولسوالی دهنه غوری تهدید کرده و به گروگان گرفته بودند. به این دلیل او مجبور شد ارتش را ترک و به پل خمری برگشت و مصروف غریبکاری شد. با تسلط طالبان به شهر او به خانه هایشان به دهنه غوری برگشت، اما طالبان با آنکه به او و خانواده اش اطمینان داده بودند که شامل فرمان عفو عمومی شده و با او کار ندارند، اما تشبیه جنگجویان طالبان به نزدیکی خانه اش آمده و برایش زنگ زدند و از خانه بیرون کرده و تیربارانش کردند. از سوی هم طبق یک خبر دیگر، روزنامه 8 صبح در ریبرگی رسمی فیسبوک خود می نویسد روند توزیع پاسپورت در پنجشیر برای دو هفته متوقف شد. مسئولان محلی در ولایت پنجشیر از توقف روند توزیع پاسپورت در این ولایت خبر می دهند. احمد کبیر حماس، عامل پاسپورت قماندانی امنی ولایت پنجشیر، بامداد روز چهارشنبه 13 دل بر روزنامه 8 صبح گفت که این روند تا دو هفته دیگر متوقف شده است. او دلیل توقف روند توزیع پاسپورت در این ولایت را بروز مشکلات فنی و دستور مقام های مرکزی عنوان کرد. حماس افزود که پس از برطرف شدن مشکلات فنی این روند دوباره به گونه عادی آغاز خواهد شد. وی همچنین تصریح کرد که در این مدت قرار است صدها اسناد جمع آوری شده به کابل منتقل و به آن رسیدگی شود. گفتنی است که روند توزیع پاسپورت در 14 ولایت کشور به شمول پنجشیر در تاریخ 15 قوس آغاز شده بود. با تشکر از این که تا آخرین خبر با ما همراه بودید، جهت حمایت کانال یوتیوب کابلوایز را سابسکرایب و زنگ آگاهی را فشار بدهید تا از خبرهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. منتظر نظریات و پیشنهادات سالم شما ایزان هستیم. تا خبرهای دیگر، الله یار و مددگارتان. اوقات خوب و خوش داشته باشید.